که نوشیدن می نارواست. این چه جهانست، این چه بهشتیست، در آن خوردن گندم خطاست. این چه بهشتیست، این چه جهانیست که نوشیدن می نارواست. این چه بهشتیست، در آن خوردن گندم خطاست. رفیق این ره انصاف نیست، رفیق این ره انصاف نیست، این جفاست. راست بگو، راست بگو، راست، فردوس برینت کجاست؟